امروز میخوایم با همدیگه دستگاه چیلر رو ببینیم که داریم تعمیراتش رو انجام میدیم. توی این دستگاه چیلر طبق گفته پرسنل هولوش 8 سال کار کرده، تویوب زده، لوله های اواپراتور رو دوتاشو کور کردن و بعد از اون کمپرسور نصب شده. اما ایرادی که داشته آب تو سیستم بوده. یعنی ما اگه داخل کمپرسور رو نگاه کنیم هنوز اینجا آب وجود داره، پس داخل سیکل هم وجود داره. اما روش خشک کردن این سیستم به چه صورتی هست؟ ببینید داخل بعضی از اواپراتورها ستاره های آلومینیومی هست. از این ستاره ها برای اینکه بتونید داخل اواپراتور رو خشک کنید باید این ستاره ها در بیاد. یا نکته دیگه، یکی از مدارمون با اینکه نترکیده لوله ها، ببینید آلودگی وجود داره. آلودگی روی این ستاره ها رو پاک کردن کار سختی هستش. پس ستاره ها باید تمیز بشه، داخل تک تک لوله ها باید تمیز بشه، لوله های خط مایع دیسچارج و ساکشن هم باید تمیز بشه. چالش بعدی کندانسور هستش. کندانسور یک ساپورت یا دو ساپورت در داخلش قرار داره. این ساپورت ها میتونه باعث بشه که یه قسمتی تله بشه و اگه شما از این وردارین ازوت و 141 رو میزنین حجم آبی پشت این ساپورت تله بشه. بیرون کشیدنش یه چالش حسابی هستش. برای این کار میتونید هم از 141 استفاده بکنید، هم از ازوت و هم از گرم کردن کندانسور. گزینه گرم کردن گزینه بسیار مناسبی هست. ببینید خود کوپلند توی مقاله هایی که در مورد وکیوم کردن عنوان بیان میکنه مطالبی رو، یکی از گزینه ها رو برای خارج کردن رطوبت گرم کردن مجموعه میدونه. شما اگر این سیستم رو گرم بکنید، کندانسور رو گرم بکنید، میتونید مقدار کم آب مونده شده داخل کندانسور رو تبخیر بکنید، با ازوت خشک خارج کنید. ببینید ازوت فاقد رطوبته و دوست داره اشباع بشه با رطوبت. بنابراین شما وقتی که ازوت رو از روی آب عبور میدید مقداری از این آب رو جذب میکنه. پس بنابراین اگر اون مقدار خیلی ناچیز باشه میتونیم با ازوت خشک کنیم. پس عملا نمیتونیم بگیم آب، میتونیم بگیم رطوبت. اما آب رو 141 بهترین گزینه است با ازوت و گرم کردن. به تنهایی با وکیوم اگر بخواین خارج بکنی، یه فیلم توی این زمینه قصد دارم به زودی بسازم. ما رو دنبال بکنید میتونیم این فیلم رو ببینید که میخوام توی ظروف شیشه‌ای خلأ رو انجام بدم، ببینیم توی زمان چه اتفاقی میفته برای آب. وکیوم چقدر موثر هستش برای خروج آب و رطوبت.